اینطوریه که مثلا اگه وسواس شیطان بیاد که درباره مثلا از خدا یه دابت یا یه شک اینا میاد برای اصلا مثلا توجه نکن، او عمل شما نیست، او عمل شیطانه. خب اصلا توجه نکن، چون انسان وسوسه خود رو نمیتونه کنترل بکنه، اما اون چیزی که میتونه کنترل بکنه با او توجهی نکنه. مثل این که کنار شما یک نوع آدم نشسته بی تربیت و یک حرفای میزنه، او که عمل شما نیست، او عمل او نه. خب اگر شیطان در گوش شما یک حرفای میزنه، شما اصلا توجهی نکن، بگو این کار شیطان، این کار من نیست، خودت ناراحت نشو، چون این فعل شما نیست، این فعل شیطانه و یک عمل غیر اختیاریه، او اختیارش دست شیطانه، او در ذهن شما یک چیزایی میاندازه. شما فقط توجه نکن و شیطان مایوس میشه، میره دنبال کارش، بعد از یک مدتی راحت میشوی. درست شد؟ بله، چون که من 3 روزه که قسم میخوام 3 روزه که حالم خرابه به خاطر این. آره که شما اصلا این ناراحت وسواس نشو. خب اومد. از این به بعد باش، مرسی. توجه هم نکن. خداحافظ.